ارج غول صنعتی ایران که بعد از انقلاب سقوط کرد. قدیمی‌ها خوب یادشونه که لوازم خونگی ارج حرف اول بازار رو میزد. کارخونه‌ای که رقیب سامسونگ بود، چون تقریباً تو 1 سال با سامسونگ افتتاح شد. و حالا ارج کجا و سامسونگ کجا؟ تو این ویدیو سفری داریم به تاریخ و قرار روزی رو ببینیم که محمد رضا شاه پهلوی ساختمان جدید کارخونه ارج رو افتتاح میکنه و تو اقدامی جالب جای پاشو واسه همیشه تو این شرکت به یادگار میذاره. تا حالا به این فکر کردید که چرا ایران با این همه منابع و استعداد هیچ وقت به یک غول صنعتی در دنیا تبدیل نشد؟ شاید باور نکنید، ولی زمان ایران داشت توی همون مسیر حرکت میکرد که الان کشورهایی مثل کره جنوبی یا ژاپن توش هستند. یکی از بزرگترین کارخانه‌های ایران به نام ارج نه تنها نیاز داخلی کشور را تامین میکرد، بلکه به جای رسید که با شرکت‌های مثل سامسونگ رقابت میکرد. بله، این داستانی است که کمتر کسی ازش خبر داره. تو این ویدیو میخوام شما را به سفری در زمان ببرم، به زمانی که ایران داشت به یک غول صنعتی تبدیل میشد. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، چون چیزهایی خواهید شنید که شاید برای اولین بار باشه. داستان ما از دهه 1300 شروع میشه، زمانی که ایران هنوز در مسیر صنعتی شدن گام‌هایی رو برمی داشت. در سال 1316 یک کارخانه در تهران افتتاح شد که قرار بود نقطه عطفی در صنعت ایران باشه. کارخانه‌ای به نام ارج. شاید براتون جالب باشه بدونید که این کارخانه توسط محمد رضا شاه پهلوی تأسیس شد و هدف اصلیش تولید محصولات داخلی و جایگزینی واردات بود. کارخانه ارج در ابتدا با تولید محصولات ساده مثل بخاری‌های نفتی و یخچال‌های کوچک شروع به کار کرد، ولی به مرور زمان و با تلاش‌های بسیار این کارخانه تونست تولیداتش رو گسترش بده و به یکی از بزرگترین تولید کنندگان لوازم خانگی در ایران تبدیل بشه. ارج به سرعت توانست نظر مردم را جلب کنه و اعتماد خریداران ایرانی را به خودش جلب کرد. اینجا بود که آرزوی یک ایران مستقل و خودکفا را داشت به واقعیت تبدیل میشد. دهه 1340 و 1350 میلادی دوره‌ای بود که ارج به اوج خود رسید. این کارخانه نه تنها به بزرگترین کارخانجات ایران تبدیل شد، بلکه محصولاتش به کشورهای مختلف هم صادر میشد. و آن زمان به نوعی نماد پیشرفت صنعتی ایران بود و محصولاتش در بازارهای بین المللی با استقبال مواجه میشد. تو این دوره ارج شروع به تولید محصولات پیشرفته تری کرد، از یخچال‌های بزرگ گرفته تا کولرهای گازی و ماشین‌های لباسشویی. این محصولات کیفیتی بالا و قیمتی مناسب داشتند که باعث میشد در بازارهای داخلی و خارجی بسیار محبوب بشن. ارج حتی به تکنولوژی‌های جدید دست پیدا کرد و تونست محصولاتی تولید کنه که با نمونه‌های خارجی رقابت می‌کردند. اینجا بود که ارج کم کم به یک برند شناخته شده و معتبر در منطقه تبدیل شد. حالا شما فکر میکنید چی شد که ارج اینقدر سریع تونست رشد کنه؟ نظرتون را توی کامنت برامون بنویسید و یادتون نره ویدیو را با دوستاتون به اشتراک بگذارید و برای حمایت از ما کانال ما رو سابسکرایب کنید. رقابت ارج با سامسونگ یک جنگ نابرابر. رقابت ارج با سامسونگ شاید براتون عجیب باشه که بدونید زمانی که سامسونگ تازه داشت شکل میگرفت و به یکی از برند جهانی تبدیل میشد، ارج در حال پیشروی بود. در واقع ارج اونقدر قوی بود که میتونست به عنوان یکی از رقبای اصلی در منطقه و حتی جهان مطرح بشه. سامسونگ که امروزه یکی از بزرگترین شرکت‌های دنیا در زمینه تکنولوژی و لوازم خانگی هست، در اون زمان هنوز در مراحل ابتدایی خودش بود. در حالی که ارج با محصولات با کیفیت و قیمت‌های رقابتی خودش تونسته بود بازار بزرگی رو به دست بیاره، اما چالش‌های بزرگ هم وجود داشت. رقابت با سامسونگ که به شدت در حال رشد و نوآوری بود، نیازمند سرمایه‌گذاری‌های بزرگ و مدیریت قوی بود. اینجا بود که سرنوشت ارج کم کم تغییر کرد. اگه دوست دارید بدونید چی شد که این رقابت نابرابر شد و ارج نتونست به سامسونگ برسه، حتما تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید. افول ارج، پایان یک رویا. اما مثل هر داستان بزرگی اینجا هم یک نقطه افول وجود داره. با وقوع انقلاب اسلامی تغییرات بزرگی در ایران رخ داد. خصوصی سازی‌های ناگهانی و عدم مدیریت صحیح باعث شد که ارج کم کم به حاشیه بره و از اون عظمت گذشته فاصله بگیره. یکی از بزرگترین چالش‌هایی که ارج با اون مواجه شد، تغییر مدیریت‌های مکرر و عدم ثبات اقتصادی در ایران بود. این مشکلات باعث شد که سرمایه‌گذاری‌های لازم برای ادامه رقابت با شرکت‌های مثل سامسونگ انجام نشه و کیفیت محصولات به مرور کاهش پیدا کنه. در نهایت ارج نتونست خودش رو با تغییرات جهانی و نیازمندی‌های جدید بازار همگام کنه و به تدریج از صحنه رقابت کنار رفت و در سالهای بعد
کارخانه ارج به حاشیه رفت و در نهایت در سال 1396 این کارخانه به طور کامل تعطیل شد. درس‌هایی که از داستان ارج می‌گیریم. این داستان ارج فقط داستان یک کارخانه نیست. این داستان یک کشور و یک ملت هم هست که به ما نشون میده چطور با مدیریت درست و نوآوری میتونیم به قله‌های موفقیت برسیم و با عدم مدیریت صحیح میتونیم همه چیز رو از دست بدیم. ارج به ما یاد میده که برای موفقیت در دنیای امروز باید دائما در حال نوآوری و پیشرفت باشیم. نمیتونیم روی دستاوردهای گذشته تکیه کنیم و انتظار داشته باشیم که همیشه موفق بمونیم. این داستان به ما نشون میده که چطور تصمیمات سیاسی و اقتصادی میتونن سرنوشت یک کشور رو تغییر بدن. اینکه باید از اشتباهات گذشته درس بگیریم و تلاش کنیم تا دیگه چنین اتفاقی تکرار نشه. کارخانه ارج یکی از نمادهای صنعتی شدن ایران بود که با وجود همه تلاش‌ها و دستاوردها نتونست دوام بیاره. این داستان به ما نشون میده که پتانسیل‌های بزرگی در ایران وجود داره. مدیریت صحیح و سرمایه‌گذاری مناسب میتونن به موفقیت‌های بزرگتری برسن. اما برای این موفقیت باید از گذشته درس بگیریم و برای آینده برنامه‌ریزی کنیم. مرسی که تا اینجا همراه ما بودید. امیدوارم این ویدیو براتون جالب و آموزنده بوده باشه. حتما نظرتون را برامون بنویسید و بگید دوست دارید توی ویدیوهای بعدی درباره چه موضوعاتی صحبت کنیم.